سلام بچه‌ها، چطورید؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدیم به جلسه 25 از پکیج آنریل انجین 5 و این جلسه قرار در مورد یه مبحث خیلی خیلی مهمی صحبت بکنیم که مطمئنم خوشتون میاد. بریم سراغ آموزش. قبلش لایک کامنت و سابسکرایب یادتون نره و حتما این چنل رو به دوستاتون معرفی بکنید. برو بریم. خب بچه‌ها، این جلسه قرار در مورد متریال، در واقع چجوری بگم، میخوایم متریال مخمل بسازیم. خب و ببینیم که مثلا متریال پارچه مخمل چجوریه و در کنارش استفادهش و چیزهایی که در واقع میتونیم مثلا تو پارامترهای دیگه ای استفاده بکنیم و توی متریال های دیگه بهتون میگم. مثلا این چیزی که میخوام بهتون بگم فقط توی متریال مخمل استفاده نمیشه، تو همه جا استفاده میشه. من اینجا بچه ها حالا اینجا پارچه گذاشتم به این صورت و حالا یه گویم گذاشتم که حالا متریال رو روش بشناسونم که حالا به اینم میرسیم. بچه ها یه دونه گزینه هست. ما خب جلسه پیش در مورد متریال لرپ صحبت کردیم. یه کلیک راست میکنم، اینجا یه متریال میسازم. خب هم نیو متریال اوکیه. جلسه پیش ما در مورد متریال لرپ صحبت کردیم و دیدیم که چجوری میشه این متریال ها رو با هم میگه، در واقع متریال رنگ یا هر چیز دیگه رو با هم میگه ترکیب کرد و به یه متریال خفنی رسید. حالا میخوایم با ترکیب اون متریال لرپ و چند تا پارامتر دیگه یه متریال خیلی خیلی بالتر بسازیم. بریم بچه‌ها، یه دستور هست توی آنریل به نام فرزنل فانکشن. خب که شما یه F، حالا این فارسیه، FRE بزنید، هم بزنید دیگه میاره دیگه ادامش. ایناش فرزنل فانکشن، اینو میزنیم روش ببینیم چه کاری برای ما انجام میده. خب همینو، این ریزالت همینشو میدم، فقط میدم به بیس کالر. همین ببینید چه اتفاقی افتاد. وسط رو مشکی کرد و اطراف سفید. ببینید خیلی باحاله. میچرخه هم نکن، با دوربین میچرخه، یعنی هر در واقع اون لنز دوربین هر جا باشه، اون چیزی که در واقع شما دارید میبینید با چشم خودتون اونجا میشه مشکی و کاملا مشخصه اینجا. و اینجا هم یه گزینه هستش که اگر مثلا بخواید جای مشکی و سفید رو تغییر بدید، اینجا قسمت اینورت، اینو میکشید میارید با کلیک چپ اینجوری میکشید و قسمت فانکشنز و استاتیک بول رو بزنید، این ناکن این تیکشو بزنید یا از اینجا این مشکی میره اینجا، وسط سفید میشه. خب این بهش دردمون میخوره. الان من همین متریال رو فقط دادم به بیس کالر، اصلا هیچ کار دیگه ای نکردم. میدم به این بدم که خب همونجوری میمونه دیگه، یعنی این همون چیزی که هست. میدم به این مبله. برای بچه‌ها چه اتفاقی افتاد؟ ما وقتی که از این پایین ناکنید، از اینجا وسط رو نگاه میکنیم، اینجا قسمت رو به رو برای ما سفیده. خب ولی قسمت بالا برای ما تیره شده، هر چی رفته تیره تر شده. نکن از این بالا هم نگاه کنیم همینطور. نکنید اینجا سفیده، اینجا برای ما در واقع تیره تر شده و مشکی شده. الان من اینو برگردونم نکنید. الان از اینجا داریم نگاه میکنیم، میبینید اینجا مشکیه دیگه. الان اینو من تیکیشو برمی دارم، اوکی نکنید جاش عوض شد. اینجا هرچی نگاه میکنیم مشکیه و از بالا اینا نگاه میکنیم سفیده. حالا این اصلا چیکار میشه باش کرد؟ چه حرکتی میشه باش انجام داد؟ بریم بچه‌ها، متریال در واقع مخمل اینجا میشه ازش در واقع استفاده کرد. تو جلسه پیش ما یه دونه گزینه گفتیم به نام لرپ. ال رو نگه می‌دارید و کلیک چپ رو میزنید، این گزینهش باز میشه. اینو من وصل می‌کنم اینجا، اوکی. اینم میذارم باشه. تو متریال لرپ برای ما چی کار میکرد؟ دوتا رنگ میارم با کلیک سه کیبورد، اینو میدم به این، اینم میدم به این. خب و
اینجا من اینو مثلا میدادم سبز، اینو مثلا میدادم صورتی. خب چیکار میکرد اینجا؟ و یه ولیو هم اینجا میدادم، اینجا. ببین الان سبز دیگه، اینم بکنم نیم، یه رنگ حالا بین این و اونه، ولی خب بذارم مثلا 2/10 ترکیب بین صورتی و سبز. و اگه 1 بذارم فقط این صورتی ها نشون میده. و اگه یادتون باشه اومده یه متریال درت هم دادیم بهش. متریال درت چی بود؟ نکنید از این متریال ها که به این دادیم که اومد برای ما این دوتا رنگ رو طبق این الگوریتمی که اینجا هست اومد برای ما اینو ترکیبش کرد. ببینید حالا این میره اینجا، ببینید طبق این اومد برای ما ترکیب کرد. حالا با سایزش اینا اصلا کار ندارم. ببینید کاملا برای ما این درست شد. حالا ما به جای این میایم چی کار میکنیم؟ از این فنل فانکشن استفاده میکنیم. میگم تلفظش عجیبه چون دوتا اف داره پشت سرم. نکنه بچه ها اومد وسطو سبز کرد، بغلا برای ما صورتی شد و اینم بزنیم این برعکس میشه. خب میذاریم همینجوری باشه. ببینیم چه اتفاقی افتاد. نکنید یعنی کاملا الان دارید میبینید دیگه اصلا نکنید داره عوض میشه رنگش، هر جا که دوربین میره عوض میشه. و ما از این حرکت میتونیم بیایم متریال همون متریال مخمل درست کنیم. حالا چه جوری؟ حالا بچه‌ها قبل اینکه حالا برم این متریال مخمل درست کنم یه گزینه اینجا هست به نام پاور. خب شما کلیک 1 رو بزنید و کلیک چپ و یه ولیو درست بشه اینو بدیم به این، برای ما شدت این دوتا رو هم دیگه تنظیم میکنه. مثلا اینو بزنیم 1، میبینید مساوی شدن. بزنیم 0، اینجوری شد. بزنیم 2، ببینید هی سبزه داره بیشتر میشه. مثلا 5، میبینید هی داره بیشتر میشه و خودشو داره بیشتر نشون میده. پس همین میذاریم میمونه. خب الان اپلای میکنم سبز باید بیشتر باشه. میبینید سبز الان بیشتر از اون صورتی که اینجا داریم. این دیگه کلا دست خودتونه، ولی خب میگم بهتون دقیقاً چند بذارید. از این ور بچه‌ها شما الان داخل همین متریال من میام رنگ اینو تغییر میدم. خب بریم متریال مخمل، بذاریم چند تا عکس بهتون نشون بدم. ببینید بچه‌ها متریال مخمل برای ما یه خصوصیت خیلی جالبی داره و راحت میشه متوجه شد. موقعی که شما پارچه مخمل رو تکون میدید اینا همه تغییر میکنه دیگه، هم مثل پارچه ابریشم هم دقیقاً همینجوریه. نکنید الان چه رنگی اینجا استفاده شده؟ نکنید یه رنگ قرمز روشن اینجا استفاده شده و یه قرمز تیره، مشکی نه قرمز تیره. خب نکنید اینجا هم میتونه نکن قرمز و قرمز تیره، میبینید اینجا هم همینطور. حالا ما اینجا بریم دقیقا همین کار انجام میدیم. اونجایی که در واقع میبینیم که سبز رنگه میایم میذاریم قرمز تیره. خب قرمز تیره میذاریم اینجا. تقریبا اینجوری بود دیگه. خب اینی که بالاست اینو قطع چکونه برمیداریم، اینو میگیریم دقیقا همینو، اینو میکشیم بالا، یکم رنگشو بیشتر میکنیم، یکم دیگه بیشتر و یه کوچولو میاریم پایینتر. عالیه. حالا باید تست کنیم ببینیم چه جوریه و اپلای میکنیم ببینیم چه اتفاقی افتاد. میبینید حالا این قسمتشو من میتونم یکم تنظیمش بکنم که بیشتر مشخص باشه. اینو یکم قرمز ترش کنم، اینو اپلای دوباره. ببینید تقریبا داره کم کم اون متریال برای ما در میاد، ولی خب چیزی که الان اینجا داریم اون تیرش خیلی کم تیر است. حس میکنم بیشتر تیرش میکنم. بیاد اینجا یکم دیگه، میبینید الان کاملا مشخصه. ببینید الان داره خودش خوب نشون میده ما و کامل اینجا داریم. حالا میبینید بچه ها اینو میبینید برق میزنه اینجا میتونیم بیایم این رافنسش رو 1 بدیم بهش اینجا.
یه ولیو 1 که این برداشته بشه، یه ذره شبیه تر بشه. ببینید الان خیلی بهتر شد. حالا این قرمزش هم خیلی دیگه قرمزه. ما حالا یک کوچولو اینجوری کنم اینجوری میشه. ببین الان یه ذره اوکی تر شد. حالا الان با این متریال کار داریم، ما بازم میخوایم روش کار کنیم. من یکم دیگه تیره تر میکنم یک کوچولو و برای این بره بالا اوکیه. این هم یک کوچولو بیاد پایین، یه همچین قرمزی داشته، یه ذره نزدیک به همشون میکنم. آره بذاریم همینجوری بمونه. خب نکته که هستش این مبل ما فقط نمیتونه رنگی داشته باشه که بچه ها صافه. این خود متریال این چی بود؟ حالا هر متریالی که دوست دارید فرق نمیکنه. خب یه متریال داشت دیگه این، درسته؟ و یه قسمت تکسچر اینجا داره که به ما یه سری متریالای نرمال که اینجا هستش که جلسات پیش بهتون گفتم اینجا میتونیم استفاده بکنیم. میبینید اینجا متریال نرمال هست، میبینید مثلا همین. از همین من میام اینجا اینو میندازم اینجا و برای ما کامل باز میشه. اینو میتونم بدم به نرمال. ببینید این نرمال گرفت برای ما، بافت گرفت یه کوچولو که نه حالا اوکی نکنید. الان بافتشو ما داریم، ببینید کامل اون بافته برای ما اینجا هستش. من دنبال همین میگردم. حالا مثلا میخواد این ور واسم که نور بهترم است. نه همینجا اوکی. حالا نکته که هستش میتونیم بیایم اینو با کوردینیت COO بزنید، کوردینیت برای ما میاد. میتونیم حالا اندازه‌شو میتونیم تغییر بدیم، مثلا بذاریم 2:2 مثلا ریزتر بشه، یا میتونیم درشترش کنیم حتی. ببینید همین چیزی. حالا اگه بخوایم اینو شدتشو بیشتر کنیم چیکار میکنیم؟ میزنیم فلتن نرمال، کلیک میکنیم اینو میدیم به این و اینو حالا میدیم به نرمال. خب حالا شدت شروعی تنظیم بکنیم با یه ولیو. میایم اینجا یه ولیو بهش میدیم 1، ولیوشو مثلا میذاریم 10. خب خیلی میشه 10. ببینید خیلی شد. اینو میذاریم 1 بمونه. این کوردینیتو اپلای میکنم. اینم میذاریم روی 1. نه 1 زدم دیگه رفت دیگه. کم کم میخوام مشکلی زد. 5 میذاریم مثلا. خوبه الان تقریبا الان خوبه و یکم خوشو بهتر داره نشون میده. حالا این قسمت رفلکشن که بخشید قسمت رافنس میتونیم بیایم از همین فنر فانکشن یه دوپلیکیت بگیریم، کنترل دی بزنیم، یعنی به ما در واقع کپی میده ازش. این برای بالا که یکم خلوت تر بشه میایم اینجا اینا رو میگیریم. اینو من سلکت کردم همشون رو با این دی سلکت کردم. این چند تا رو با هم دیگه سلکت کنید بعد کنترل رو نگه دارید یا بردارید که دی سلکت بشه و اینم میدم به این. ببینید الان واسه ما این چیکار کرد؟ اومد بغلا رو براق کرد و وسط رو براق نکرد. ببینیم حالا میبینید کاملا اینجا مشخصه. الان میام حالا به این یه ولیو میدیم، میذاریم مثلا کوچولو هم کم کنم بعد توی کار ببینید چجوریه. ببینید سه مثلا میذاریم 5 یا مثلا 8. اوکی خیلیه واقعا زیاده.
اینو من میگیرم اینورتشو میام تو فانکشن میارم اینجا تیکه نمیزنم برعکسشو ببینم چه اتفاقی میفته. نه قبلیه خیلی بهتره. اینو میذارم یک اوکیه. بذار کمتر یکش کنم مثلا 2/10. آره 2/10 خیلی بهتره. ببینید 2/10 یعنی یه جاهایی برای ما فقط میاد. اینجا میاد اونجا که داخل دور میاد. اینجا الان نیومده ولی میریم بالا نگاه میکنیم داریم اینجا. ببینید اینجا رو. ولی شدتش بازم زیاده. فقط خیلی کوچیک میخوایم داشته باشیم فقط داخل کار. این الان به نظر من خوب داره خودشو نشون میده. حالا دوباره این داخل متریال من اینو سیوش میکنم. اصلا کلا پروژه رو سیو کنم که موقع نپره فقط. بچه این گزینه اومد براتون کنسل بزنید دوباره سیوال بزنید براتون میاد. اون در واقع گزینه هایی که اینجا در واقع اوتو دارن میبینید اوتو این تیکاشو بردارید اینو. الان دوباره بزنم دیگه اون گزینه برای ما نمیاد دیگه. راحت میتونیم سیو آل رو بزنیم. میگه آقا اینا رو میخوای؟ میگیم نه. دوباره نکنیم میاد. میگیم نه. فقط اون صفحه نیاد اوکیه. خب میریم داخل متریال. اینجا این فکرم خیلی زیاده. اینو میذارم 1. صفرش میکنم بچه اصلا چیز نیستش. اینو صفرش میکنم و فعلا با این کار نداریم. مثلا این قسمت ما میایم ولیو رو میذاریم برعکس شه ببینیم چه اتفاقی میفته. ببینید میره بچه ها نسبت به اون پروژهتون اگه بتونید اینو تنظیم بکنید تیکشو بزنید یا نزنید خیلی خوب میشه. تو بعضی از پروژه خب لازمه که بزنید. ما که اینجا چقدر خوب داره ما الان نشون میده ولی خب این رنگ قرمزش خیلی قرمزه حس میکنم. ببینید الان کاملا مشخصه برای ما. اینجا هم ببینید اون متریال رو داریم ما نکنید. بیام این ورتر. ببینید اینجا رو اون رفلکشنی که اینجا میگم باید داشته باشید همینه. یعنی رافنسی که باید داشته باشید اینجاست دقیقا. اون رافنس اگه بخوام یکم دیگه بیشترش بکنیم اینجا میتونیم بیشترش کنیم. همون 2/10 میذاریم. اپلای. یک کوچولو بیشتر شد. حالا بریم بچه‌ها متریال خالی نکنید الان این پارچه است دیگه. خب متریال خالی اینجوریه شما رنگ بهش بدید. وقتی که میخواید از این متریال مخمل استفاده کنید اینجا کامل خودش رو نشون میده. میبینید چه متریال پخته ای شد. اینو میتونیم زیاد کنیم بزنیم 1 ببینیم چی میشه. ببینید خیلی خوب داره الان خودش رو نشون میده. البته بچه‌ها نگاه کنید اینجا رو ما میتونیم از متریالی در واقع از تکسچر این مثلا به جای این میام از این استفاده میکنیم. بریم چه فرقی میکنه باش. نکن این حالت کشیده تری داره. مثلا میام میدیم به این اینو از این قطعش کنیم اینو میبریم بیرون. اینو اپلای میکنیم ببینیم چه جوریه. ببینید همچین چیزیه. ولی خب خیلی اون رفلکشنش زیاده واقعا رافنسش زیاده. میذاریم 1/10 اپلای. ببین الان باز یکم بهتر شد. حالا اینم برمیداریم ولیوشو همچین چیزی رو اینجا الان داریم. حالا همین رنگا رو بچه‌ها مثلا این رنگو مثلا بیایم سمت سفید و بذارید از این ور. بچه ها اینجا رو ببینید من چند تا رنگ عوض کردم ولی یه روش باحال میخوام بهتون بگم. من اومدم
عکس استفاده کردم داخل کار. ببینید این عکس میاریم داخل خود آنریل. خب و یه کوچولو حالا اینور. آره اوکی. رنگ میخوام از رنگ این استفاده بکنم. ببینید یه رنگ بنفش داره اینجا. بالا رو بنفش میدیم و پایینو با همین قطعه چکون مثلا یه بنفش روشن‌تر. خب اپلای میکنم. بریم چه اتفاقی میفته. نکنید خیلی راحت میشه ازش استفاده کرد. حالا مثلا به عنوان مثال میتونیم بریم یک کوچولو در واقع رافرنسش رو زیاد کنیم. بکنم 1.5 اوکی باشه. خب و میتونیم این تیکش رو بزنیم برعکس بشه که بغلا برای ما بیشتر رافرنس داشته باشم. میبینید چجوریه؟ مثلا روی این نگاه کنید. الان کمش میکنیم و اون حالا مشکلی نداره. و از این برم میتونیم بیایم به عنوان مثال این گزینه ولیوشو مثلا بزنیم رو 8. خب که یکم از اون رافرنسش کم بشه و به این مشکی یکم بیشتر، یعنی در واقع میذاریم رو 0.5 اینو. نمیخوام خیلی زیاد بشه. حالا نکنید الان یکم بهتره. بازم زیاده. باز میذاریم رو 0.3. اپلای. اینو باز تیره ترش میکنم یه کوچولو. ببینید همچین چیزی. اینو یکم روشن ترش میکنم. میره بچه ها همینجوری باید با متریال ها فقط بازی کنیم. ببینید چقدر خوب شدی. الان این یکم تیره است. یه ذره فقط روشنش میکنم. خیلی کم. خیلی خوب شد. قشنگ اون حس مخمل بودن رو تقریبا میتونه ما برسونه. و میبینید این گویه رو دقیقا اون حسشو ما داریم. حالا مثلا از عکس‌های دیگه هم میشه استفاده کرد. حالا مثلا همین تنظیمات الان ما داریم میگه، درسته؟ میایم در کنارش از یه دونه عکس دیگه هم اینجا قرمزه. این حالا ببینید بالایی رو مثلا یه قرمز تیره. حالا اینقدر تیره هم حالا اینوری نه. آره خوب همین. و اینم یه قرمز حالا اوکی خوبه. فقط رنگش رو عوض کردم. ببینید خیلی خوب شد. اون حس اون متریال کامل به ما میرسونه. ببینید باز میتونه بیشتر بشه. ببینید بچه اینجا رو چقدر خوب داره ما نشون میده. مثلا از این ور نگاه بکنیم. نکنید ببینید قشنگ اون حس مخمل بودن رو به ما میده. حتی میتونه یه ذره روشن‌تر بشه که بهتر بتونیم داشته باشیم. اینم میتونیم یه ذره زیاد بکنیم ولی به نظر من خوبه. و ولیو اینم میتونیم بزنیم. بچه‌ها بریم بزنیم چه اتفاقی میفته. برعکس میشه دیگه ولی خب ناگهان جالب نمیشه. یه حالت متال گرفته و از این متریال متال میتونیم خیلی راحت اینجا استفاده کنیم. ببینید یعنی خیلی جا میشه ازش استفاده کرد. تو متریال نکنید اینجا برای آشپزخونه نمیدونم خیلی جایی که در واقع فکرشو نمی کنیم از این متریال میشه استفاده کرد. به شرطی که خب این متریال اصلا میگه جدا باشه. یعنی متریالشو جدا بسازیم. مثلا مخمل نکنید این انا اوکیه. ببینید کامل اون متریال مخمل رو در واقع نشون میده ما. ببینید اگر حالا این و شما اینو حالا پاکش بکنم از این استفاده کنم از این نرمال. ببینید
چقدر این بهتره و حس اون مخمله رو خیلی به ما میرسونه. حالا یه ذره میتونه یه ذره روشن‌تر، اینم یک ذره روشن‌تر، خیلی کم. عالی. اوکی، ببینید الان یه قشنگ اون متریال که شبیه یا واقع این بود ناکنید الان ما اینجا داریم. میبینید این متریالو فقط اینو فقط نورش فقط یک کوچولو فرق میکنه که اونم به خاطر نور محیطیشه که اینجوری داریم. اگه شما همینو بیاید یه ذره دیگه روشن‌تر بکنید، اینم یک کوچولو دیگه روشن‌تر، میتونیم نزدیک بشیم به اون چیزی که هست. ولی خب اون محیطش خب فرق میکنه دیگه. مثلا به عنوان مثال اومده از نور استفاده کرده. این مثلا بچرخونیم اینوری، ببریم بالا 0.2 مثلا، یا مثلا 1 زیاده، مثلا بذاریم 0.5 یا 0.8 زیاده، 6 اوکی نکنید. کامل الان اون متریال مخمله در واقع حسشو داره ما میرسونه کامل. به اینم مثلا به اینم بدیم، ببینید از دور بریم چقدر خوب داره مشخص میشه. این بچه ها خیلی مهمه، مثلا عالیه. پس یادتون باشه یا عکس بگیر در این صفحه. من این رو پاکش بکنم. نگوید این تنظیماتیه که به درد ما میخوره. میتونید اینجا عکس بندازید و ازش استفاده کنید. ولی اون که به درد ما نخورد فعلا. میتونید اینجا عکس بندازید با کیفیت داشته باشید همیشه. عددا رو مثلا روی این بذارید، این مثلا رو 8 باشه، اینا هم اوکی باشه و کامل. فقط شما میتونید بیاید رنگ رو عوض بکنید، بقیه تمامه. یعنی اون حسشو کامل به ما میرسونه. فقط کافی بیاید مثلا اینجا بذارید آبی، مثلا این رنگ بذارید، اینم بذارید دقیقا رو همین. حالا بیاید اینجا ببینید همچین چیزی رو خیلی راحت میتونید داشته باشید که کلا خب من قرمز و در واقع مخمل قرمز خیلی بیشتر از مخمل دیگه دوست دارم و اون حس کامل داره به ما میرسونه. خب بچه‌ها همین، چیز دیگه نمیمونه و امیدوارم که این جلسه براتون مفید بوده باشه و تا جلسه بعد فعلا خدا نگهدار.